گفته شده که ما جنگی رو آغاز نخواهیم کرد، اما اگر کشوری، اگر نیروی ظالمی قلدری بخواد قلدری بکنه، جمهوری اسلامی ایران جواب او رو جواب محکمی خواهد داد. شما یادتونه قبلا هر وقت میخواستن با ایران اسلامی سخن بگن، مثل دیگر جاهای دنیا با زبان تهدید حرف میزدن، میگفتن گزینه نظامی هم روی میزه. الان شما نمیشنوید از این حرفا، حتی از اون طرف میشنوید که ما هیچ قصد درگیری با جمهوری اسلامی ایران نداریم. این قدرت مردم متدین همیشه در صحنه ماست که مهمترین مؤلفه قدرت در کشور ما محسوب میشه. این قدرت نیروهای حماسه ساز ما هستند، در نیروهای مسلح ما قدرت و توانایی حضور دارند.